خب در خدمتتونم با قسمت دوم اهدای جوایز گوشی‌های هوشمند 2023. امیدوارم قسمت قبل رو نگاه کرده باشین، چون طولانی شد تصمیم گرفتم توی 2 قسمت براتون اینو بگم. خب میریم سراغ بخش طراحی و قراره ببینیم که چه گوشی‌هایی بهترین طراحی رو دارن. انتخاب برنده بهترین طراحی همیشه سخت بوده. اول از همه طراحی یه چیز سلیقه‌ایه. ممکنه یه چیزی که از نظر من خوشگله از نظر شما زشت باشه. ولی گذشته از این به نظر میاد همه گوشی‌ها یه مشکلی دارن توی طراحی و یه نقصی یا یه دلیلی پیدا میشه که بهترین نباشن. خودتون رو بذارید جای من. این روزا همه گوشی‌ها تقریبا یه شکل ثابت دارن و انگار امسال همه مدل پارسالشون رو تکرار کردن و نوآوری خاصی نداشتیم. بعضی گوشی‌ها طراحی‌های عجیب و غریبی توی بخش دوربین داشتن که نمیشه بهشون جایزه داد، یا اینکه حاشیه نمایشگرشون خیلی زیاده و توی ذوق میزنه. بعضی‌ها هم که ناچ گنده دارن یا اصلاً داینامیک آیلند که خب که چی؟ یه سری گوشی‌ها جنس پنل پشتیشون پلاستیکه. نمیشه جایزه طراحی بگیرن که خب واقعاً حقشون نیست. پس باید جایزه رو به اونی بدیم که ساده‌ترین طراحی رو داره، ولی نمیشه جایزه طراحی رو کسی بگیره که هیچ تلاشی واسه طراحی نکرده. می‌بینید؟ پیچیده است. ولی امسال یه گوشی بود که حسابی خبرساز شد، فقط و فقط به خاطر طراحی جذابش و منم با خبرام موافق بودم. پس کاملا لیاقت اینو داره که جایزه طراحی امسال رو بدیم به آنر ماجیک V2. این گوشی نگاه منو به سخت افزار گوشی هوشمند تغییر داد. یه تغییر بزرگ توی طراحی گوشی تاشو رقم زد. خیلی از ما حتی به ذهنمون نرسیده بود که میشه یه گوشی رو این شکلی ساخت. وقتی توی حالت بسته باشه کمتر از 10 میلیمتر ضخامت داره که این همون ضخامت گوشی معمولیه. نمایشگر بیرونی کاملا فول سایز و بدون حاشیه است، مثل نمایشگر داخلی، و در کنار همه اینا با این نازکی تونسته یه باتری 5000 میلی آمپر ساعتی هم توی خودش جا بده که تا حالا هیچ تاشویی نتونسته بود. به اینا شارژ 60 واتی، دوربین سه‌گانه و حافظه داخلی 1 ترابایتی هم اضافه کنید. شاید نرم افزار گوشی چیز جذابی نباشه و منم بهتون توصیهش نمی‌کنم، ولی چیزی که کسی نمیتونه انکار کنه اینه که طراحی این گوشی واقعاً عالیه. به هر کسی نشونش بدین شگفت زده میشه. برای اولین بار بعد از مدت‌ها یه دسته جدید به مراسم جوایز گوشی هوشمند اضافه کردیم. بهترین تاشو. این اولین سالیه که یه دسته جدا گذاشتم تا همه گوشی‌های تاشویی که امسال عرضه شد رو بررسی کنم و بهترینش رو انتخاب کنم. امسال بهترین زمان واسه اضافه کردن این دسته بود، چون واقعاً در هر سایز و مدل و قیمتی از هر کمپانی یه دونه گوشی تاشو داشتیم. اینو بارها گفتم، ولی به نظر من گوشی‌های تاشو هنوز تا استفاده روزمره فاصله دارن. خیلی نزدیک شدن، ولی هنوز به جز من و شمایی که خوره تکنولوژی هستیم و می‌خوایم بدونیم هر کسی چقدر پیشرفت کرده، بقیه افراد به این نوع گوشی‌ها احساس نیاز نمی‌کنن. به هر حال بد نیست که بهشون نگاهی کنیم و به اونایی که تونستن مرزا رو جابجا کنن جایزه بدیم. پس جایزه بهترین گوشی تاشوی 2023 میرسه به وان پلاس اوپن. این گوشی واقعا خوبه. اینو در نظر گرفتم که از بین تاشوی امسال من شخصا حاضرم کدوم یکی رو به عنوان گوشی روزمره استفاده کنم و وان پلاس اوپن جوابم بود. وقتی در حالت بسته باشه حس یه گوشی نرمال رو بهتون میده، چون سایز صفحه و ابعادش کاملا به گوشی‌های معمولی نزدیکه و حاشیه‌ها کاملا صاف و فلته. وقتی گوشی رو باز کنید که تقریبا یه مربع جلوی شماست، حاشیه‌های خیلی کمی داره. ابعادش عالیه و با یه نرم افزار خیلی خوب تونسته از این نمایشگر بزرگ بیشترین بهره رو ببره. امکان باز نگه داشتن همه اپ‌ها در حالت فول سایز و جابجا کردنشون طبق صلاح دید خودم بخش مورد علاقه من از این گوشیه. امکان مولتی تاسک با این گوشی واقعا وارد مرحله جدیدی میشه. از نظر من این بهترین گوشی با نمایشگر تاشوی هست که در سال 2023 معرفی شده. از اونجایی که این گوشی نسخه جهانی آپ فایند انتری فولد محسوب میشه، جا داره به اون هم اشاره کنیم. البته میخوام یه نشان افتخارم توی این دسته بدم به پیکسل فولد. این گوشی رو دوست دارم، ولی دلم میخواد فقط به طور بسته ازش استفاده کنم. نمایشگر بیرونی هم سایز خوبی داره و هم کیفیت مناسبی. با اینکه کوچیکه ولی پهنه. واقعا توی حالت بسته استفاده ازش جذابه. نمیدونم بگم این چیز خوبیه یا بد، ولی من زیاد دوست ندارم بازش کنم و از نمایشگر داخلیش استفاده کنم. خب ممکنه بگید پس چرا هزینه اضافی کنیم و گوشی تاشو بخریم؟ خب یه نشان افتخار دیگه هم داریم برای گوشی سامسونگ Z Flip 5. این گوشی بهترین توی بخش گوشی‌های فیلیپ سامسونگه. واقعا توی این بخش از همه رقیباش مثل رازور بهتر ظاهر شده. سامسونگ توی کیفیت ساخت و طراحی تاشوها از همه جلوتره. تقریبا همه تاشوها توی بخش کنترل کیفیت به مشکلاتی برخوردن و کسانی بودن که گزارش کنن براشون مشکل به وجود اومده، ولی سامسونگ داره آهسته و پیوسته جلو میره و با اینکه سری اول تاشوهاش مشکلات زیادی داشتن، الان تقریبا همه چیزو حل کرده که خب این حاصل پیشتاز بودنه. و البته جا داره دوباره اشاره کنیم به آنر ماجیک V2 به خاطر طراحی جذابش. هنوز باورم نمیشه که اونا واقعا اینو ساختن. بهترین پیشرفت.
اکثر سازندگان گوشی‌ها ترجیح میدن از حاشیه امن خودشون خارج نشن. این روزا هر گوشی فقط یه ذره نسبت به پارسال بهبود پیدا میکنه و واقعا نمیشه بهشون خورده گرفت اگر همین الانش هم یه گوشی خیلی خوب ساختن. مثلا من از اینکه تغییرات زیادی توی زنفون ندادن واقعا راضی و خوشحالم. اما به هر حال این موارد انتخاب بهترین پیشرفت در گوشی رو سخت میکنه. من گوشی ناتینگ فون 2 رو به عنوان برنده این دسته اعلام میکنم. این گوشی هم توی سخت افزار و هم توی نرم افزار تونسته رو به جلو حرکت کنه. البته ظاهر گوشی نسبت به پارسال تغییر چندانی نکرده. اونا یه کمپانی کاملا جدیدن و ما انتظار تغییر زیادی رو هم نداشتیم. ولی خب همون طراحی که تبدیل به هویتشون شده پیشرفت کرده. LED پشت گوشی بهتر شده. طراحی گوشی یه ذره کرو شده تا توی دست احساس بهتری داشته باشه. توی بخش نرم افزار با معرفی ناتینگ OS 2 بر پایه اندروید 14 تونستن یه حس و حال جدیدی برای گوشیاشون رقم بزنن. روی سرعت عملکرد تمرکز کردن و با یه طراحی مینیمال و یه عالمه امکان جدید که فقط مختص ناتینگ فون 2 هست، تونستن حسابی تغییر ایجاد کنن. توی دنیایی که درباره اکثر گوشی‌ها میشه گفت اگر مدل پارسال رو بخری چیزی از دست ندادی، درباره این گوشی میگم اصلاً مدل پارسال رو نخرید. حتما مدل جدید رو بخرید. حقیقتش رو بخواید من فکر می‌کنم این تغییر بزرگ صرفاً دلیلش اینه که اونا یه کمپانی جدید هستن و حالا که تونستن سر زبونا بیفتن، اونا هم مثل بقیه تغییرات کمی رو توی مدل جدیدشون میدن. میدونید چیه؟ میخوام یه نشان افتخار بدم، چون اپل واقعا زحمت کشید و مجبور شد یه تغییر بزرگ بده به USB-C. پس افتخار میکنیم به آیفون 15 برای این دستاورد بزرگ. تمشک طلایی 2023. واقعا اهدا کردن این جایزه رو دوست ندارم، ولی حقیقت اینه که یکی از گوشی‌های روی میز باید جایزه بدترین گوشی سال رو تقبل کنه. این رو کاملا جدی میگم که واقعا گوشی بد نداریم. یعنی اصلا ساختن یک گوشی بد سخت شده. هر گوشی با توجه به پولی که براش میدین ارزش خودشو داره. ولی خب متاسفانه امسال یه گوشی بد داشتیم که باید جایزه‌شو بهش بدیم. برنده جایزه تمشک طلایی کسی نیست جز سولانا ساگا کریپتو. هیچ قیمتی باعث نمیشه این گوشی برای هیچ کس ارزش هزینه رو داشته باشه. خرید این گوشی ممکنه فقط واسه 2 ثانیه ایده خوبی به نظر برسه، ولی بعد از 2 ثانیه متوجه میشید که ایده وحشتناکی بوده. واقعا گوشی بدیه. البته از حق نگذریم کیفیت ساختش عالیه. از جنس سرامیک و سنگینه، ولی خب به نظرم اون کیفیت با ساخت این گوشی هدر رفته. یه ویدیو کامل ساختم و درباره این گوشی حرف زدم. اگر دوست دارین بیشتر بدونین که این گوشی چرا مزخرفه، به اون ویدیو ارجاعتون میدم و بیشتر از این براش وقت نمیذارم. دوست دارم یه نشان افتخارم بدم توی این دسته به تمامی کمپانی هایی که ایده های گوشی معرفی کردن ولی ایده هاشون اونقدر فضایی بود که نتونستن بسازن و ارزش کنن. خودشون میدونن کی هستن. خب بریم سراغ مهمترین و بزرگترین جایزه امشب، همونی که همه میخوان برندشن. بهترین گوشی سال، یعنی همون بهترین گوشی سال. انتهای سال رسیده. گوشیایی بودن که تاثیرات زیادی گذاشتن روی صنعت تلفن‌های همراه. ما می‌خوایم این جایزه برسه به کسی که تونسته توی همه دسته‌بندی‌ها خوب ظاهر بشه و همه چیز رو با هم داشته. یه گوشی که بتونید به راحتی به همه پیشنهادش کنید و خیالتون راحت باشه. بهترین گوشی 2023. امسال سال جالبی بود. گوشی‌های زیادی تونستن خبرساز بشن. گوشی‌های خیلی خوبی بودن که من ازشون استفاده کردم و واقعا لذت بردم. اما گوشی که من به عنوان برنده جایزه بهترین گوشی سال انتخاب می‌کنم چیزی نیست جز پیکسل 8. واقعا لیاقتشو داره. نسبت به پارسال یه گام به جلو برداشته. اول از همه باید اشاره کنیم که این گوشی نسبت به پیکسل 7 پارسال $100 گرونتر شده. پس باید اونقدر پیشرفت کنه که ارزش این $100 رو داشته باشه. و خب من میگم که تونسته است پس این کار بر بیاد. دوربین این گوشی عالیه. مثل پارسال از رقبا جلوتر نیست ولی بازم دوربین خیلی خوبیه. نمایشگرش نسبت به پارسال خیلی بهتر شده. هم روشنایی بیشتری داره، یعنی 2000 نیت عدد خیلی خفنیه. هم سرعتش به 120 هرتز ارتقا پیدا کرده. پردازنده این گوشی همون جی تیریه که توی نسخه پرو هم به کار رفته و این گوشی رو نسبت به قیمتش ارزشمندتر کرده. در کنار اینا اونقدر امکانات نرم افزاری داره که اصلاً ترجیحی نداره پول بیشتر بدید و نسخه پرو رو بخرید. که البته باید بگم من خودم پیکسل 8 پرو دارم و خیلی هم دوستش دارم. ولی خب وقتی میشه قیمت کمتری رو برای همین امکانات پرداخت کرد چرا گرونتر؟ در کنار همه اینا گوگل قول داده تا 7 سال آینده این گوشی رو ساپورت کنه. این واقعاً دیگه فوق‌العاده است. اینم از جایزه بهترین گوشی سال. ولی خب میخوام یه نشان افتخارم بدم. البته بگم این گوشی احتمالاً به اندازه پیکسل 8 محبوب و همه پسند نیست، ولی من دوستش دارم. نشان افتخار بهترین گوشی سال میرسه به زنفون 10. یه گوشی که به عقیده من همه چیز تمومه. کوچیک، جمع و جور، نقلی در کنار تمامی امکانات یک پرچمدار. دوربین خوب، باتری شگفت انگیز، پردازنده قوی. واقعاً حرف زیادی نمیشه دربارش زد. عالی آقا جان. یه نشان افتخارم میخوام بدم به آیفون 15 پرو، چون حس میکنم آیفون واقعا به غایت خودش رسیده و یه گوشی خیلی خوب ساخته. خصوصا که الان USB Type C اضافه شده و نات جای خودش رو داده به داینامیک آیلند.
این بالاخره حس گوشی کامل رو میده. به جز یه حسگر اثر انگشت و یه شارژر سریعتر، واقعاً چیز دیگه‌ای نمیشه به این گوشی اضافه کرد. همه چیز تمومه. 2 تا نشان افتخار دیگه هم میدم. اول به S23 اولترا، چون یه گوشی بدون نقصه که توی تمام قسمت‌ها صد خودش رو گذاشته، ولی چون ما این ویدیو رو توی دسامبر میگیریم و این گوشی فوریه پارسال اومده، حس می‌کنیم برای انتخاب کردنش زیادی قدیمی شده. و یه نشان افتخار میدم به وان پلاس اوپن، چون بالاخره یه تاشو اومده که تونسته منو قانع کنه که مردم واقعاً قرار تاشو بخرن. بالاخره میتونم با خیال راحت یه تاشو رو پیشنهاد کنم، چون اگر بهم بگن مجبوری یه تاشو رو هر روز استفاده کنی، قطعاً انتخابم همینه. اینم از مراسم اهدای جوایز گوشی هوشمند 2023. هر حرفی دارین حتما توی کامنت ها برام بنویسید. میدونم قراره حسابی بحث بالا بگیره و هر کسی میتونه لیست خودش رو بسازه، ولی من پای انتخابام هستم. ارادت.